امروز میخوام یه لازانیا با هم دیگه درست کنیم. از همه بهتر باشه و هر جا گفتن لازانیا کی خوبه بگن فلانی که تو درستش کردی. برای شروع یه پیازی که شاید متوسط به نظر بیاد ولی میتونه اشک تو در بیاره رو میاریم. سر و تهش رو میزنیم و بعد 2 نیمگی رو کم کنی نگینی خوردش میکنیم. یه هویجی که شاید خیلی بزرگ نباشه ولی شخصیت خوبی داره. میاد و بعد پوست کندگی و بی سر و تهی اول به طول بعد به عرض درزشو میشکافیم و اینم نگینی میشه. قارچ لازمه که 7-8 تا کارمون رو راه میندازه. ایشون باید ریز خورد بشه و میگن قارچی که جلو آفتاب رشد کرده باشه ویتامین دی خوبی داره. از کجا بفهمیم؟ منم نمیدونم، انشالله که نور دیده باشه. بعد خورد شدن همه چی تابه میاد رو حرارت متوسط، روغن رو تو دامنش رها میکنیم و هویج و پیازمون رو کز میدیم. سبکبال که شدن نصف قاشق چای همزنی، زردچوبه و پاپریکا و فلفل سیاه میان که فضا رو معطر کنن. 250 گرم 300 گرم گوشت چرخ کرده میاد رو کار و سعی میکنیم اینو خوب پخش کنیم که از وقتی تجربه به من نشون داده با یکم آب میشه از گوله گوله شدنش جلوگیری کرد و خوب پخشش کرد. میدونستی اوایل لازانیا اسم ظرف بوده فقط نه غذا؟ در اصل کلمش لاسانون بوده که همون معنی ظرف یا قابلمه رو میداده. بعد پزیدگی گوشت قارچا میان لاکار تا با حرارت هرچی آب تو دلشونه تکون بخوره و خارج بشه. 2 حبه سیر آوردم که پیش پای قارچا به سمت قبله رنده میشن. این لازانیا دستور اصلیش نیست ولی انقدر خوشمزه میشه که کاش این اصلیش بود. 2 قاشق رب گوجه فرهنگی که تو میدونی که براش باز کردیم میاد تا جوونی و خامیش گرفته بشه. تمام میشه. در ادامه ماجرا نصف قاشق چایخوری آویشن و 1 قاشق غذاخوری نمک میاد رو 2 قاشق از یه ربی که داشتیم. آب باعث میشه رب و باقی مواد خوب با هم جوش بخورن و رفیق شن و هم ترکیب طعمی بهتری درست بکنن. سس گوشت آماده شد. برای سس بشامل 50 گرم کره ستم دیده داشتم که باید آب بشه. سه قاشق آرد میاد وسط و تا 1 پارچگی شدنشون براشون قاطی میکنیم. شیر از اون ور باز میشه، همزمان هم میزنیم تا به بافتی برسه که نه سفته نه آبکی. حتی آخرش من حرارت رو خاموش کردم و براش قاطی کردم تا به اون بافته برسه. به این میگن جوز هندی که یکم بالا سر سس رنده میشه. نداشتی هم اشکال نداره، تأثیر خاصی تو طعمش نداره، بیشتر واسه عطرشه که فلفل سیاه بزنی هم اوکی به نظرم. مهم اینه ورقه لازانیات پیش پخت باشه که لازم نباشه اونم یه دور از قبل بپزی. البته اگه از اون یکی هم داشته خودت از قبل بپز دیگه، روش نوشته احتمالاً چجوریه. یه ظرف که بشه رو ارتفاعش حساب کرد و دردار باشه رو میاریم، یه موکت از سس بشامل براش پهن میکنیم اول. خب ترکیب دفاعی 2 ورقه زیر کار، بعد روش بشامل میاد، بعد رو بشامل سس گوشت. یه حرکت غیر اجباری هم اینجا زدم که روی سس گوشت یکم پارمزان پاشیدم. طعم غذا رو چند لول پیشرفت میده به نظرم. لایه بعد ورقه لازانیا 90 درجه میچرخه، یعنی اگه اون بالایی بود اینا چپکی بشن. چرا؟ چون موقع بریدن و خوردن کمتر لیز بخورن و کمتر کلافمون کنن.
درباره لازانیا اینم خدمت شما عرض کنم که سس گوشتیش رو با گوجه صورتش رو سرخ نگه می‌دارن و اصیل ترین لازانیا برای شهر بولونیا ایتالیاست که کلا تو ایتالیا بیشتر لازانیا رو واسه جلو مهمون استفاده میکنن. بالاترین لایه لازانیای ما بعد ورق گذاشتن و سس بازیش یه لایه پنیر موزارلا یا پنیر پیتزا میاد و روش هم اگر دوست داشتین با فلفل دلمه میتونید تزیینش کنید. نیم ساعت تا 40 دقیقه باید بمونه و بعد از یه رو موقعی که دیگه صداش در اومد یکم آب به اطرافش اضافه میکنه. حرارت خیلی کمه. بعد 10 دقیقه یه رو یکم آب واسه پخش کردن حرارت یکسان و ممکنه بنا به نوع ظرفتون و ضخامتش از 20 دقیقه تا 40 دقیقه برای شما پختنش متفاوت باشه. مرسی که ویدیوی منو دیدی. اگه دوست داشتی برام بنویس دلت میخواد که دفعه بعدی چی آموزش بدم. سابسکرایب و لایک یادت نره. ایشالله که خدا لایکت کنه.